Hey what's up guys، اسم من بهنام و خیلی خوش اومدیم به این ویدیوی جدید. همونطور که میدونید مرگ در انتظار همه ماست، ولی مرگ آدم ها میتونه تفاوت‌های زیادی داشته باشه. مرگ بسیاری از آدم ها عادی و معمولی و یک سری قهرمانانه و شکوهمند، اما در تاریخ مرگ‌های عجیب و غریب بسیار زیادی ثبت شدن که امروز میخوایم به 10 تا از عجیبترین مرگ‌های جهان بپردازیم. پس بریم سراغ ویدیو. Let's go. شماره 1 سر ویلیام پینگالون، مرگ با شلغم. سر ویلیام عضو پارلمان بریتانیا در اواخر قرن 19 بود و همه اعضای پارلمان همراه با سر ویلیام در تمام طول سال عاشق و شیفته شکار کردن بودند که در یک روز نافرجام سر ویلیام در حال عبور از یک زمین بزرگ شلغم بود که یک شلغم بزرگ باعث زمین افتادن سر و بروز جراحات درونی در وی شد که چند روز بعد همین جراحات باعث مرگ او شد. شماره 2 زئوکسیس، مرگ در اثر خنده زیاد. شاید باورش سخت باشه، اما همونطور که گفته شده زئوکسیس نقاش یونانی قرن 5 پیش از میلاد پس از تماشای نقاشی خودش از الهه آفرودیت آخرین خنده های عمرش شد. آنطور که نقل شده خانم سالخورده نقاشی الهه آفرودیت را برای خانه‌اش پیش او سفارش داده بود، اما اصرار داشت که خودش مدل نقاشی شود. زئوکسیس پس از اتمام نقاشی ظاهراً مضحک این زن سالخورده به عنوان الهه آفرودیت به تماشای اثر خود نشست و آنقدر خندید که مرد. شماره 3 دراکو، مرگ در اثر خفگی زیر بار هدایا. در یونان باستان مرسوم بودی که به نشانه قدردانی لباسهای خود را به سمت فردی که سخنرانی میکرد پرتاب میکردند و از آنجا که دراکو نخستین قانونگذار آتن بوده در میان شهروندان اژه‌ای محبوبیت زیادی داشت. سال 620 پیش از میلاد تماشاگران تئاتر در اژه یونان به صورت تصادفی او را در زیر تلمباری از هدایا غرق کردند و موجب مرگ او در اثر خفگی شدند. شماره 4 آیسخولوس، مرگ با لاک‌پشت. اگر شما هم کله تاسی دارید بد نیست که مراقب این نوع اتفاقات باشید. آیسخولوس اولین تراژدی نویس یونانی قرن 5 پیش از میلاد بود. داستان مرگ او از آنجا شروع شد که یک عقاب در آسمان شکارش را که یک لاک‌پشت بزرگ بود به سمت سر آیسخولوس پرتاب کرد تا قبل از خوردن لاک‌پشت را بشکند، ولی آیسخولوس در اثر این ضربه از دم فوت کرد. در واقع عقاب کله کچل آیسخولوس را با سنگ اشتباه گرفته بود. شماره 5 آنتیفاس، مرگ با گلابی. یکی دیگر از عجیبترین مرگ‌های تاریخ باستان مرگ آنتیفاس است. او شاعر فکاهی قرن 4 پیش از میلاد بوده. این نمایشنامه نویس در یک روز شوم در حال استراحت در زیر درختان میوه بوده که در اثر افتادن یک گلابی بر روی سرش فوت میکنه. شماره 6 آگاتوکلس سیراکوس، مرگ با خلال دندان. ایشون سیاستمدار و ارتشدار یونانی بوده که در سال 289 پیش از میلاد در اثر استفاده از خلال دندانی که توسط یکی از دشمنانش به سم آغشته شده بود کشته شد. شماره 7 الیزار آواران، مرگ با فیل. الیزار در حال خدمت به شورش ماکابیان علیه امپراتوری سلوکی بود که در اقدامی قهرمانانه فیل جنگی پادشاهی را با فرو کردن نیزه به شکم حیوان کشت، ولی از بدشانسیش فیل در حال مرگ به روی خودش افتاد و باعث مرگش شد. شماره 8 مارکوس آرتوسا، مرگ با نیش زنبور. مرگ مارکوس شیرین بود، اما نه آنطور که شما فکرشو میکنید. مارکوس یک شهروند رومی در سوریه بود که دشمنانش
او را در یک سبد حصیری آغشته به عسل آویزان کردند و دستانش را از پشت بستند تا زنبورها او را در حد مرگ نیش زدند. شماره 9 هانس استینینگر. مرگباریش. هانس شهردار برانا یا همون اتریش امروزی بود. مرگ او زمانی اتفاق افتاد که شهر به آتیش کشیده شده بود، ولی این آتش نبود که جان او را گرفت. در واقع پای هانس به ریش 1.5 متری خودش گیر کرد و به زمین افتاد که باعث شکستن گردن و در نهایت مرگش شد. شماره 10 جان کامینگز. مرگ با خورد دادن چاقو. طبیعیه که خورد دادن چاقو باعث مرگ میشه، اما داستان مرگ جان از چیزی که شما فکر میکنید عجیب تره. جان پس از تماشای سیرک یک هنرمند حرفه‌ای که چاقو قورت میداد شروع به تجربه این کار کرد. در اولین تلاشش 4 چاقو را بدون هیچ مشکلی قورت داد و بعد از اون با قورت دادن فوری 14 چاقو آستانه تحملش رو بالا برد. ولی جان کامینگز در آخرین باری که شانسش را امتحان کرد 20 چاقو و یک غلاف چاقو را در یک حرکت قورت داد که تبدیل به آخرین تلاشش شد. او فقط غلاف چاقو را دفع کرد و موفق به دفع هیچ یک از 20 چاقو نشد و پس از 4 سال درد شکم وحشتناک جانش را از دست داد. آقا درسته ما از زمان مرگ خودمون با خبر نیستیم، ولی حداقل میتونیم که آرزو کنیم چون این مرگ‌های دردناک و عجیبی رو تجربه نکنیم. شاید بد نباشه که با احتیاط بیشتری مسیر راه رفتن و استراحتمون رو انتخاب کنیم و محض امتحان هر چیز رو قورت ندیم. اینم از ویدیو امروز. امیدوارم مورد پسندتون قرار گرفته باشه. حتما ویدیو رو لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش رو بزنید که به محض آپلود ویدیو با خبر بشید. تنتون سالم و زندگیتون شاد.